غزل‌های استاد لایق درباره مادران و آنچه که همه بانوان رو با ایدشان تبریک میکنیم. صد جان و دل فدای یک مدعای مادر، فتح و کشایش آرد دستی دعای مادر. بشنید گر صدایم دنیای سخت گوشان، انگیزه شاید از اللهای مادر. من یک نفس نباشم به یاد زاد قدسش، از سر سپردگانم جانم فدای مادر. از سطوت و ز شهرت گر به فلک زنم سر، تعظیم میکنم باز در پیش پای مادر. تابد زمین پهنا چون دشت خشکسار، اشک اگر نریزد از دیده های مادر. شاه و گدا نمانده در عهد ما، ولیکن مردند جمله شاهان آخر گدای مادر. از مرمر و زبرجد گر پیکره تراشند، کی میکند تجسم رنج و عنای مادر. باز یک غزل استاد لایق. زمین و آسمانی من تویی مادر، تویی مادر. جهانی بیکرانی من تویی مادر، تویی مادر. در این دنیا که بیرحمی و بیمهریست بنیادش، یگانه مهربانی من تویی مادر، تویی مادر. دلم را در جهان جز تو کسی بهتر نمی داند، بهین همداستانی من تویی مادر، تویی مادر. ز رویت نور می بارد بروی زندگانیم، چراغ دودمانی من تویی مادر، تویی مادر. زبانی مردمی آموختی نه درسی صرف و نحو، هم استادی زبانی من تویی مادر، تویی مادر. گرم شاعر نمی زادی کجا من شعر می گفتم، غزلهای روانی من تویی مادر، تویی مادر. سرودی اولینی من سرودی آخرینی من، سرودی جاودانی من تویی مادر، تویی مادر.